300 الی 400 گرم کدو حلوایی پوست گرفته شده رو خرد کنید. داخل قابلمه آب بریزید و یه صافی استیل بذارید. کدوها رو توی صافی بریزید و درش رو ببندید. قابلمه رو روی حرارت بذارید نیم ساعت بجوشه تا بخارپز بشه. 2 یا 2.5 قاشق غذاخوری نشاسته ذرت رو با یه پیمانه شیر مخلوط کنید و کنار بذارید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. کدوها رو با میکسر یا گوشت‌کوب برقی میکس کنید تا کاملا پوره شه. کدوها رو داخل تابه بریزید و روی حرارت ملایم 1-2 دقیقه تفت بدید. یه لیوان شیر اضافه و مخلوط کنید. سه 4 قاشق غذاخوری پودر قند اضافه و 1 دست کنید. مخلوط شیر و نشاسته رو هم اضافه و سریع مخلوط کنید. این قسمت خیلی مهمه تا گلوله نشه. مداوم هم بزنید تا به این غلظتی که میبینید برسه. لیوان یا قالب‌های کوچیک رو کمی چرب کنید. از مواد داخلشون بریزید. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. چهار ساعت داخل یخچال بذارید. از لیوان به راحتی خارج کنید. داخل مغز بادام یا گردو یا فندق بقلتونید و داخل ظرف سرو کنید. عزیزان، تک تک لایک ها و کامنت های پرمهری که میذارید برامون بسیار با ارزشه. به ما انگیزه میده تا آموزش ها رو با اشتیاق بیشتری براتون تهیه کنیم. کمی هم سس شکلات روش بریزید. این دسر یه تیر و دانشونه، چون هم خوشمزه است هم پرخاصیت و مفیده. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.